تا قبل از سال 2000 اگر حرف از فوتبال پرتغال میشد فقط اسم اوزبیو به ذهن میرسید، ولی از سال 2000 به بعد بود که ستاره‌ای مثل لوئیس فیگو، روی کاستا، کریستیانو رونالدو و بقیه ستاره‌های این تیم شناخته شدند. توی این قسمت از سری برنامه‌های یورو 24 می‌خوام به بررسی شرایط تیم ملی پرتغال در این تورنمنت بپردازیم. پرتغال سرزمین دریانوردهاست. کشوری کوچیک توی غرب اروپا که به واسطه همین قدرت دریانوردی برای سالها یک امپراتوری بزرگ در سراسر دنیا تشکیل داده بود و نقاط مختلفی از دنیا از برزیل و آفریقا تا خلیج فارس و هند تحت سیطره اولین امپراتوری استعماری جهان بودند. واسکو دو گاما، مشهورترین دریانورد تاریخ، کسی بود که نقش مهمی توی تشکیل این امپراتوری داشت. البته که پرتغال امروزه حالا با نویسنده‌ای خبره یعنی ژوزه ساراماگو و فوتبال قدرتمندش جایی که بزرگانی مثل اوزبیو، لوئیس فیگو و کریستیانو رونالدو مرد رکوردها و آقای گل فوتبال جهان شناخته میشه. کریستیانو رونالدو بدون شک یکی از مشهورترین انسان‌های جهان و احتمالاً محبوبترین شخص پرتغال به شمار میره و امیدواره یه بار دیگه با قهرمانی توی یورو مردم کشورش رو شاد کنه. خب آیتم معرفی کشور پرتغال رو با هم دیگه دیدیم. الان میخوایم راجع به بازیکن شاخص تیم ملی پرتغال با هم صحبت کنیم. حسین هم جاش خالی و خیلی مشخصه. امروز فقط علیرضا ماست. علیرضا، بازیکن شاخص پرتغال کیه تو این تورنمنت؟ شاید خیلی‌ها فکر کنن که رونالدو پیر شده و دیگه توی اوج نیست و بازیکنایی مثل رافالیائو و برونو فرناندش و برناردو سیلوا میتونن تعیین کننده باشن، حتی بهتر از رونالدو تاثیرگذاری داشته باشن، اما رونالدو همیشه رونالدوه. در واقع اون آقای جام ملت‌های اروپا است، کسی که بهترین گلزن تاریخ یوروه و قهرمان این مسابقات شده. کلی رکورد ریز و درشت داره توی جام ملت‌های اروپا و البته که من فکر می‌کنم در کنار میشل پلاتینی بهترین بازیکن تاریخ یورو هم هست. بعد فکر می‌کنه که رونالدو فیکس بازی می‌کنه، یعنی بازیکن 90 دقیقه پرتغال داره؟ اصلا مهم نیست به نظر من، چون حتی تو اون بازی‌هایی هم که فیکس یعنی کم بازی کنه، اون بازی‌هایی که فیکس بازی کنه کاملا میتونه موثر باشه و بودنش یه وزنه است. فارغ از اینکه حالا از اون دوران اوج طلایی خودش یک کم فاصله گرفته، اما این انگیزه موفقیت توی یورو و اون ناکامی پرتغال توی جام جهانی که به قهرمانی لیونل مسی و آرژانتین منجر شد، یه انگیزه دوچندانی به رونالدو میده تا بتونه که توی یورو موفق باشه. یه بحثی هم پیش اومده بود که با قهرمانی مسی دیگه کلاً پرونده مقایسه اونا بسته شده. این خودش برای رونالدو یه انگیزه است تا با قهرمانی توی یورو ثابت کنه که هنوز اون بازیکن قدیمی زنده است و نباید کار این مقایسه رو تموم شده بینست. خب حالا تو این پرتغالی که پر از ستاره است، پدیده کیه؟ همه بازیکن‌های پرتغال تقریباً با تجربه هستن، غیر از اونایی که حالا اولین بار یک تورنمنت بزرگ رو قراره تجربه کنم. به نظرم ژوئائو نوئس، هافبک 19 ساله بنفیکا، بازیکنی که توی پست هافبک دفاعی بازی میکنه، یکی از بهترین استعدادهای این فصل فوتبال اروپا بوده، میتونه پدیده این تورنمنت باشه توی پرتغال. البته توی پستش بازیکنایی مثل ژائو پالینیا و روبن نوئس هستن که به هر حال مدعی بازی کردن هستن، با تجربه تر هستن، اما خب ژوئائو نوئس هم بازیکنیه که ریزنقش، پاسای خیلی دقیقی میده، تکنیک خوبی داره و اگر بازی کنه میتونه به اون بیلداپ پرتغال از عقب زمین کمک کنه و خط هافبک تیمش رو پیش ببره. البته این خبر خوبی برای تیم‌های خواهانش نیست، چون اگه توی یورو بدرخشه بنفیکا قطعاً ارزون نمیفروشه و رقم خیلی نجومی رو درخواست. خب حالا تو تیمی که پرتغال هست طبیعتاً قهرمانش همیشه کریستیانو رونالدوه و حالا قهرمان غیر منتظره این تیم نظرت کی میتونه باشه؟ به نظرم ویتینیا، هافبک پاریس سن ژرمن، یه بازیکن آندرریتد و به اصطلاح قدر نادیده است. بازیکنی که تکنیک خیلی خوبی داره، مشارکت خیلی خوبی توی گلزنی میتونه داشته باشه. این فصل توی پاریس سن ژرمن تونسته که 7 گل بزنه و 4 پاس گل بده توی 28 بازی لیگ فرانسه. بازیکنیه که انسجام بازی بالایی داره، ثباتش خیلی خوبه
و توی خط هافبک اون پیشروی‌هاش، اون دوندگی‌هاش خیلی به کمک تیم اگه بتونه فیکس بازی کنه، من به نظرم خیلی خوب میتونه خودشو نشون بده و بازیکنی که قطعا روبرتو مارتینز روش حساب. خب مرسی علیرضا. الان می‌خوایم با هم دیگه یه آیتم ببینیم راجع به نحوه صعود پرتغال به این رقابت‌ها. این آیتم رو ببینیم، برگردیم راجع به نیمکت پرتغال هم با هم صحبت می‌کنیم. ده از 10 این چیزیه که عملکرد پرتغال توی دور مقدماتی رو توصیف میکنه. پرتغال هر 10 مسابقهش رو توی دور انتخابی یورو 2024 مقابل اسلواکی، لوکزامبورگ، ایسلند، بوسنی و لیختنشتاین برنده شد تا با کسب هر 30 امتیاز ممکن مقتدرانه ترین صعود بین تمام تیم‌های اروپایی رو داشته باشه. کسب تمام امتیازات ممکن توی دور مقدماتی باعث شد پرتغال خیلی راحت توی سید 1 قرعه کشی قرار بگیره و به همین خاطر کار اونا توی مرحله گروهی خیلی پرچالش نیستش. جمهوری چک، ترکیه، گرجستان اولین حریف‌های سلساهای اروپا توی شروع کار محسوب میشن. مرسی که همچنان با ما همراه هستید. یادتون نره که کانال طرفداری پلاس رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید تا از آخرین ویدیوهای ما باخبر شید. خب الان علیرضا می‌خوام راجع به مربی پرتغال صحبت کنیم. روبرتو مارتینز شرایطش چجوریه تو این تورنمنت؟ روبرتو مارتینز سرمربی 50 ساله اسپانیایی که البته بین فوتبال دوستا خیلی محبوبیتی نداره، ولی خب کارشو درست انجام میده و میتونه اون تیم رو به خوبی هدایت بکنه. بعد از اون قهرمانی تاریخی با ویگان توی اف ای کاپ، مسیر سرمربیگریش توی اورتون هموار شد. بعدش هم که 6 سال سرمربی تیم ملی بلژیک بود، یک دستاورد خیلی مهمی رو به دست آورد، سومی جام جهانی 2018. اما خب توی جام جهانی 2022 توی همون گروهی حذف شد که به هر حال حالا اون بازیکن‌های نسل طلایی بلژیک هم دارن به پایان راه خودشون نزدیک میشن. وقتی که بعد از جام جهانی 2022 خبر اومد روبرتو مارتینز سرمربی تیم ملی بلژیک شده، خیلی‌ها انتقاد کردن که این چه سرمربیی که برای این تیم پرستاره انتخاب کردن. اما مارتینز از وقتی که اومده، چه از نظر نتایج، چه از نظر سبک بازی و جذابیت فوتبالش، واقعا خیلی خوب کار کرده. البته که بازی سخت هم نداشته، درسته؟ نداشته، ولی خب اصلا جای انتقادی هم باقی نذاشته. یعنی ما هیچ انتقادی نمیتونیم نسبت بهش رو وارد بدونیم. البته که به نظر من نسبت به فرناندو سانتوشی که چند سال قاچاقی توی تیم ملی موند، یعنی من به نظرم بعد از جام جهانی 2018 باید میرفت تیم ملی پرتغال، نسبت به اون یک گام رو به جلو هست. توی 12 تا بازی که روی نیمکت پرتغال نشسته 11 تا برد داشته، آمار خیلی خوبی هست و با توجه به مهره‌های خیلی خوبی که پرتغال داره و مارتینز هم کسیه که با بازیکناش میتونه رابطه خوبی رو برقرار کنه، من فکر میکنم که مارتینز میتونه به خوبی پرتغال رو توی یورو هدایت کنه. و تعاملش با رونالدو چجوری حالا فکر میکنی؟ این تا اینجا که خوب بوده، یعنی مشکلی بینشون به وجود نیامده. توی جام جهانی 2022 با فرناندو سانتوش خیلی به مشکل خورد و علنا هم به همدیگه پریدن و با همدیگه غیر مستقیم درگیر شدن. اما خب رابطه رونالدو و مارتینز خیلی بد نیست، دو طرف برای همدیگه احترام قائل هستن. مرسی علیرضا. خب راجع به روبرتو مارتینز صحبت کردیم، الان وقتشه که یه آیتم ببینیم راجع به عملکرد پرتغال تو ادوار گذشته یورو. با ما همراه باشید. اونها کنار جمهوری چک ششمین تیم پر افتخار تاریخ یورو هستند. یه قهرمانی، یه نایب قهرمانی و 3 عنوان سومی حاصل عملکرد پرتغال در تاریخ یوروه. تو سال 2016 وقتی همه فکر می‌کردن فرانسه میزبان بعد از مصدومیت کریستیانو رونالدو به راحتی قهرمان میشه، ادر اون ستاره شد که پرتغال رو قهرمان اروپا کرد و بعداً خودش خاموش شد. اونها خیلی زودتر میتونستن اولین قهرمانی اروپاشون رو جشن بگیرن، اما این یونان شگفتی ساز بود که مانع قهرمانی پرتغال توی خونه خودش شد. کریستیانو رونالدو، کاپیتان تموم نشدنی پرتغال، بخش مهمی از رکوردهای یورو رو به اسم خودش داره. اون رکورددار بیشترین حضور در تورنمنت، بیشترین بازی و بیشترین پیروزی هست. پرتغال تو زمینه جوان و پیرا هم 2 رکورد جالب داره.
رناتو سانچز با 18 سال خورده‌ای جوان‌ترین بازیکن تاریخ است که در یک فینال یورو بازی کرده و ریکاردو کاروالیو با 38 سال و 2 ماه مسن‌ترین بازیکنی هست که قهرمان یورو شده. شما به ما بگین که نظرتون راجع به عملکرد پرتغال و کریستیانو رونالدو توی این تورنمنت چیه؟ الان می‌خوام یه پیش‌بینی کوچیک داشته باشیم راجع به عملکرد تیم ملی پرتغال توی یورو 24. علیرضا راجع به عملکرد پرتغال چی فکر می‌کنی تا کجا میتونن پیش برن؟ من فکر میکنم پرتغال با توجه به مهره‌هایی که داره یکی از 3 مدعی اصلی قهرمانی یورو در کنار انگلیس و فرانسه هست. با این کیفیت و ستاره هایی که دارن به نظرم پرتغال حداقل هدفش باید حضور توی نیمه نهایی باشه. هر چیز غیر از این ناکامی از نظر من. به نظرم توی گروه F که قرار دارن با ترکیه و گرجستان و جمهوری چک هم گروه هستن، کارشون برای صدرنشینی خیلی راحت نیست. اگه بتونن صدرنشین بشن به یکی از تیم‌های سوم گروه‌های A و B و C برخورد میکنن. به نظرم هر کدومشون که باشن، حالا غیر از اون گروه B که یه خورده کار سخت‌تره و گروه مرگه، میتونه به یک 4م نهایی برسه. اونجا من فکر میکنم که یا هلند یا اوکراین در انتظارش هستن. خیلی کار پرتغال بازم اینجا سخت نیست و توی نیمه نهایی اگر آلمان بتونه توی گروهش اول بشه و بازی‌های بعدی هم رد کنه، احتمالاً توی نیمه نهایی بازی پرتغال آلمان رو می‌بینیم. یعنی اگه همه چی بخواد حالا این آره روی کاغذ پیش بره، آلمان، بره. پرتغال، فرانسه، انگلیس میشه نیمه نهایی یورو 24. من فکر میکنم که پرتغال تو بازی آلمان دست بالاتر رو داره، چون خط به خط آلمان بازیکنهای بهتری رو دارن. حالا از حیث سرمربی آلمان بهتر هست کمی، اما من فکر میکنم که آلمان در مقایسه با پرتغال خیلی تیم قوی‌تری نیست. فکر میکنم که پرتغال توی این جام به فینال میرسه و جام رو با فینالیست شدن تمام میکنه. خب مرسی علیرضا، مرسی از شما که همچنان با ما همراه هستین. یادتون نره که کانال تفسیر پلاس رو سابسکرایب کنید، اون زنگوله رو هم بذارین، کامنت بذارین واسمون و نظر خودتون راجع به عملکرد سلساوی اروپا توی یورو 24 با ما در میون بذارید. تا برنامه بعدی، خدا نگهدار.